لگیه بازیکن خفن. امروز توی یه گردونه 12 تا از لیگ های معتبر فوتبال رو قرار دادیم. پس گردونه رو میچرخونیم و هر لیگی که در بیاد، مثلا عربستان، رونالدو میاد تو ترکیب. اما اگه شانسمون بد باشه، لیگ های ضعیف همون میفته و کارمون واسه بردن حریفا سخت میشه. میرم سراغ اولین لیگ گردونه رو میچرخونیم ببینیم که کدوم لیگ در میاد. اگه لیگ ایران در بیاد که عالیه، لیگ ایران در میاد. کیو بیارم؟ از اونجایی که از تیمای ایرانی توی ای فوتبال فقط پرسپولیس، نساجی و سپاهان وجود داشت، بعد از این تیما یه بازیکن انتخاب می‌کردیم. اوبراش 72 که بهترینشون. 73 رضایی از اونها بهتره. اما از اونجایی که برای مهاجم رونالدو و مسی رو در نظر داشتم، رامین رضاییانو از سپاهان برمی‌دارم. پس لیگ ایران هست چه میره سر قدمه؟ آه لیگ شماره 2 رو عربستانو بده، رونالدو رو در بیارم. عربستانو بده، هم نیمار میتونه در بیاد. پریمیر لیگ گزینه‌ها زیاده. پس رفتیم توی این فوتبال، همه بازیکن‌های پریمیر لیگ واسمون آورد. خیلی بازیکن داشت و نمی‌دونستیم که کدوم انتخاب کنیم. به نظرم اگر که اصلا فکر کردن نداره، بهترین دروازه‌بان رو میتونم بردارم، پتر چکه. پس پتر چک به عنوان دومین بازیکن وارد ترکیب شو. پس لیگ انگلیس هست شو، میریم سراغ لیگ سوم. بابا بده دیگه، رونالدو بالا دیگه. لیگ یک امباپه رو من برمی‌دارم بدی. لیگ عربستان یا MLS؟ عربستان پدر سگ، عربستان یا MLS؟ ایتالیا. بازیکن خفن ایتالیا فقط سیمونه است، ولی ما دفاع هافبک می‌خوایم. از رفتیم لیگ ایتالیا رو توی بازی سرچ کردیم تا بازیکناشو ببینیم. ما الان بین دو راهیم، یا باید هافبک برداریم یا باید هافبک برداریم. از اونجایی که گولیت میتونه همه جا بازی کنه، پس گولیت رو انتخاب میکنم. پس گولیت به عنوان بازیکن سوم وارد ترکیب شو. سری آ هست میشه و میریم سراغ گردونه چهارم. کی لالیگا رو داد کدومو برداریم؟ بوندسلیگا رو نمیدونم. هری کین رو برمیدارم من. بوندسلیگا هری کین رو من برمیدارم. شایدم اوه چی اوتا لیگ پرتغال. پس رفتم توی شاپ ای فوتبال لیگ پرتغال رو سرچ کردم تا بهتری بازی کنم چه واسم بیاره. دیماریا پرتغال بازی میکنه. آره دیگه. اما از اونجایی که فکر میکنم اگر دیماریا بیاد تو میرینه، پپه رو میارم دفاع، شاید مسی بیاد جلو. پس پپه به عنوان چهارم بازی کن وارد ترکیب شو. لیگ پرتغال هست میشه و میریم سراغ گردون پنجم. بابا مسی رونالدو رو بده بریم دیگه. بابا بده من حداقل اون بالا رو ببندم. بوندسلیگا. خب کیو بردارم؟ قرار رو کیو برداریم؟ آره من میگم بیا و یه سرچ اینجا بکنیم، شاید بوندسلیگا اینجا گزینه‌های بیشتری داشت. اما از اونجایی که توی ای فوتبال فقط از بوندسلیگا بایر مونیخ وجود داشت، ولی یکی از بازیکن‌های این تیم انتخاب می‌کردیم. هری کین آخه شاید رونالدو بده، بغل رونالدو هری کین نمیاد. ما حتما هافبک برداریم. هافبک کی خوبه؟ کیمیش. پس بدون مواصله کیمیش به عنوان بازیکن پنجم وارد ترکیب شو. بوندسلیگا هست میشه، ببینید سراغ گردونه ششم. میدونید که در آخر این ویدیو یکی از این لیگ‌ها انتخاب نمیشه و من استرس دارم. تو رو خود رونالدو رو بهم بده. خواهش می‌کنم رونالدو رو بده. رونالدو رو میشه بدی؟ رونالدو رو، رونالدو، رونالدو. بابا هلند رو چرا داری میدی؟ هلند کیو بیاریم؟ پس رفتم ترکیب رو نگاه کردم تو ببینم که چه پستی رو بعد از هلند انتخاب کنیم. ببین اگه بخواد رونالدو بره اونجا، مسی بره اونجا، اومد و امباپه، اما اصلا گذاشتیم نوک. خب دفاع کی بذاریم؟ پس لیگ هلند رو سرچ کردیم تا ببینیم که چه بازیکنی ازشو داریم. سخت شد که میخوام ریسک کنم. ریسکی میکنم، ولی علیرضا جهانبخش رو انتخاب میکنم. پس علیرضا جهانبخش عنوان بازیکن بعدی وارد ترکیب شو. لیگ هلند هستش و میریم سراغ گردونه هفتم. بابا تو رو قرآن، لیگ برزیل ندی، جان اجدادت یکی از این دوتا رو نده. خیلی چرته این لیگا. درست، خواهش میکنم. بدترین لیگ، یعنی لیگ برزیل بهمون افتاد و از این ناراحت بودم که هیچ بازیکن درست حسابی این لیگ نداشت، تا اینکه یه بازیکن میشناسم. پس رفتیم لیگ برزیل رو سرچ کردیم تا بازیکن عجوبمون رو پیدا کنیم. اینه، این بازیکن رو من میشناسم از لیگ برزیل، نیمار سانتوس 101. پس نیمار هم به عنوان بازیکن هفتم وارد ترکیب شد. خب الان وضعیت خوبه، حقیقتا وضعیت بده. پس لیگ برزیل هست میشه و میریم سراغ بعدی. میشه خواهش میکنم دیگه سوپر لیگو نده. تو رو ببین، تو رو خدا دیگه سوپر لیگو نده، خواهش میکنم. بذار جان لالیگا در میاد. ولی به لالیگا فکر نکرده بودم کدوم بازیکن رو میخوام بگیرم. عالی شد. پس ساعتیم به ترکیب یه نگاه کردیم و فهمیدیم. ببین از لالیگا ما باید یا دفاع وسط بگیریم یا دفاع چپ. اون دو تا بالایی مثل رونالدو تضمین منه. پس رفتیم سرچ کردیم توی بازی تا ببینیم از لیگ لالیگا چه بازیکنایی داری. کیو انتخاب کنم از بین این دفاعهای زیبا؟ روبرتو کارلوس، پویور، فرر، کیو انتخاب کنم؟ لالیگا هست میشه و میریم سراغ بازیکن نهم. وای حاجی وای، خیلی حساسه. از بین این چهار تا لیگ یه لیگو بهمون نمیده. از MLS که مسی، از لیگ یک هم 100% فکر کنم امباپه، شاید هم نباشه، ولی از این دوتا رو بهم بده.
MLS و عربستان رو چرا جان جدید به امده باری کلا رونالدو حالا میخواد بیاد. از لیگ عربستان بازیکن متنوع و زیادی داشتیم، اما کریستیانو رونالدو به عنوان بازیکن نهم وارد ترکیب شد. خدا شکرت، خدا شکر، این شو این باید باشه، این از همه نبودن این باید باشه. پس لیگ عربستان هست شو میریم سراغ بازیکن دهم. تو رو خدا سوپر لیگ نیافته، تو رو خدا سوپر لیگ خواهش میکنم ازت، خواهش باری کلا. لیگ یک خیلی سخت شد، خیلی سخت شد. اگه یه بازیکن دفاع رو از لیگ یک برمی داشتیم و مسی رو توی قرعه بعدی بهمون نمیداد، وینگر راستمون هیچ کس نبود. پس یا باید امباپه رو انتخاب میکردیم و مسی رو بر نمی داشتیم، یا اینکه برای مسی ریسک میکردیم. مسی ارزش ریسکو داره، از این لیگ دفاع برمی دارم. پس مارکینیوش به عنوان بازیکن دهم وارد ترکیب شد. لیگ فرانسه حذف شد و تنها دو گزینه باقی موند، یا سوپر لیگ یا MLS. آی آی حسن، خیلی ریسک، خیلی ریسک بدیه. بله ما صدا رو مدفول ما داشت برجون بزنیم. بزن نه مسی از دست رفت، ریسکمون جواب نداد و مسی رو از دست دادیم. پس بعد از لیگ ترکیه یه وینگر انتخاب میکردیم. زیاش وینگر بازی میکنه. پس زیاش به عنوان بازیکن آخر وارد ترکیب شد. حالا با یک بشکن ترکیب درست میشه. حالا با ترکیبی که از بهترین های هر لیگ شدیم به سمت بازی اول میرویم. حریف اولی میرسه، آقای پالستیک ایز ایز ویکتوری. چه غلط ها، این از ترکیب ما هم ترکیب حریف. راول 102 دهن سرویس دیفاش چرا اینجوریه؟ سخت شد. از اونجایی که حریف خیلی داشت دفاعی بازی میکرد، ترجیح دادیم که دوتا از بازیکنهای گوشمون رو وینگر کنیم و ترکیب رو یه ذره عوض کنیم. کریستیانو رونالدو توپ رو میگیره به نیمار جونیور، میرسونه نیمار جونیور، بعد دروازه رو دریبل بزنه نیمار، دریبل میزنه دروازه رو ارسال، تیر دوم توی دروازه است. بابا ناخه تو وای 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 پدر سگ سرعت بالا داره این بازیکن، سلک میکنم نره کورنر. علیرضا جانبخش چقدر داره قشنگ اونجا بازی میکنه. علیرضا جانبخش رونالدو اونجا حرکت میکنه، کریستیانو رونالدو شوتش رو میزنه، چه گلی. حالا اینجا هدو بزنی رفته، هدو بزنی ایمان رفته، تمومه. او امباب خالیه، امباب خالیه، امباب خالیه، خاک تو سرت مارکینیوش. او خطرناکه، خطرناکه، خطریه. پاس میداد بیرون، گل خورده بودیم. امباب رو داشته باش، امباب رو داشته باش. نه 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 بابا چرا پاس دادی بهش؟ نشوته. از اونجایی که امباب داشتش توی عمق دفاعمون خیلی بد فرار میکرد، تدریج میکرد دفاعمون رو بیاریم عقب‌تر. من پدست سگ دیگه، اگه روش رو دوبار من دیگه ازش چیز نمیخورم که. یا علی، یا ابوالفضل، یا ابوالفضل. نیمار اونجا حرکت میکنه، خود نیمار به کریستیانو رونالدو، به گولیت، گولیت بیرون پا، توی دروازه است. 3-1. این دو بود، 3. وای دفت نکنی رفته رامین. وای او خطرناکه. بوش وای دفاع خالیه، وای دفاع خالیه، وای دفاع خالیه، بیا عقب، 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 باری کلا. آها پاس گولیت، گولیت میده بره رونالدو، رونالدو شوتش. وای چجوری گل نشود؟ نه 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 رامین، رامین عشقم، رامین، رامین عشق تیم ما، رامین خوش تیم ما. به این ترتیب بازی اول 3-1 میبریم و با سه امتیازی که دست آوردیم به سمت بازی دوم میریم. اما قبلش، از اونجایی که ترکیب جدیدمون مقابل اولین تیم خیلی خوب جواب داد، همون ترکیب برای بازی دوم هم میچینیم. و اما حریف دوم الایت. آره؟ و اما ترکیب حریف 101 پدرسته که موبایل من از تو دیتره. بابا چرا همه دفاعی بازی میکنین جدیدن؟ دو تا دی ام اف گذاشته یارو، چه خبر آقا؟ کیروش هم اینجوری دفاع نمیکرد. رونالدو، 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 نه. رضا جهانبخش میره واسه ارسال، به داخل میاره، حالا گولیت، شوتش توی دروازه، دقیقه 7. کریستیانو رونالدو سرتون میزنه، اونجا رفتیم واسه ارسال، نیمار بعد اونجا اضافه بشه، ارسال، نیمار نمیتونه گلش کنه و زیاش برگشت بیرون. ببین تو دفاع خراب نکن، تو دفاع خراب میکنی منم رحم نمیکنم، میزنم میره تو گل. حریف دوم انصرافی دو بازی و 3-1 میبریم و 3 امتیاز به دست میاریم. حالا دقیقاً با همون ترکیب به سمت بازی آخر میرویم و اما حریف آخر دیویژن 2 و اما ترکیب حریف این خطریه، خیلی هجومی چیده، بابا خطرناک میتونه باشه، به وسط‌تر میاره، کیلیان امباپه گلو میزنه. بزن بزن رونالدو، رونالدو توی دروازه است. برو رونالدو، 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 رونالدو حرکتش، رفتیم واسه گل بعدی، رونالدو میرسونه اونجا توی دروازه است. کامبک اتفاق میفته، 2-1. پاس زیبا اونجا میرسونه زیاش، چه گلی، چه پاسی داد اونجا. علیرضا جهانبخش تیر دور رو میتونه ببینه، ارسال واسه نیمار باید انجام میشد.
ارسال خطرناکه، ارسال خطرناکه. فوش! روبرتو کارلوس سرعت بالایی داره این بازیکن، سرعت بالایی داره این بازیکن. همه رو داره اونجا دریبل میکنه. روبرتو کارلوس از لب خط، روبرتو ارسالش میزنه اونجا گلی توی دروازه است. باز 3-1 بازی یک هیچ باختر داریم میبریم. نرو جلو. روبرتو نره. بارکلا. روبرتو بیا عقب. اوج فوش! تنه تو سرویس اینجوران قویه. بزند بابا بیا برو. بیا برو 4 تا خوردی. یه دونه زدی 4 تا زدم کامبک. وای. دیدی رزی واز نیمار میرسونه به جناح چپ. روبرتو کارلوس حرکت میکنه اونجا. رفتیم واسه ارسال کردن. ارسال انجام میشه روی تیره. دوم گلیت نمیزنه. هنوز فرصت هست و گل. انصراف چرا نمیده تو 5 تا خوردی؟ دیویژن 2. آقا دیگه سوتو بزن. پدر سوخته. سوتو بزن. تموم. گلیت بهترین بازیکن زمین میشه و همه بازی ها رو میبریم. اگه از این ویدیو لذت بردین حتما این دو تا ویدیو هم ببینین. مثل همینه. دمتون گرم.